طرز تهیه گایگی نوتلایی. بعد اینکه سلای خمیر دانمارکیمون رو رفتیم تموم شد و آماده برای باز کردن شد، اونو باز میکنیم و خیلی نازکش میکنیم. خمیر رو برمیگردونیم تا زیرش هم آردی بشه. چون خمیر زیاد نازک میشه باید زیر خمیرم آردی بشه که تا نچسبه. دوستان در نظر داشته باشین که موقع باز کردن خمیر زیاد فشار نیاریم به پهنکن، چون ما باعث پاره شدن خمیرتون و مچاله شدن خمیرتون میشه. خب خمیرمون حاضره. نازکی خمیر رو ببینید. به اندازه 1 میل خمیر رو جمع میکنیم دور بردنه و روی قالبامون میندازیم. خمیر رو روی قالبا پهن میکنیم. تمامی قالبا باید زیر خمیرامون بمونه. و کرمفیل گایگیامون رو میزنیم. دوستان یه چیزی رو که باید در نظر داشته باشین اونم اینه که توی گایگی ما از 2 تا خمیر استفاده میکنیم، یکی زیر یکی رو. بعد اینکه زیره رو انداختیم و روش کرمفیل زدیم
یه مقدار آب میپاشیم تا خمیر دومی که روش میندازیم بچسبه و با دست به برش خمیر روی قالب‌ها کمک میکنیم و بعد اون با وردنه قالب‌ها رو قشنگ با حرکت وردنه به برش خمیر روی قالب‌ها کمک میکنیم و بعد اون توی دیس میچینیم و انتقال میدیم به نرده، آماده میکنیم واسه گرم خونه. قایقیامون داخل گرمخونه و دارن میرسن. بعد رسیدن همه مایه قشنگ پف کردن میرن واسه پخت. قایق نوتلایی همون رسیده و میبریم که بندازیم فرش. درجه 200 تایمشن 15 الی 16 دقیقه. شیرینی های قایقی نوتلا اون از فرد در اومدن، منتظر میمونیم تا کامل سرد شن، بعدش نوتلاشو تزریق کنیم.